سلام به تمام شما هموطنان خوب و نازنینم. امیدوار هستم که جور و صحتمند و سرحال باشین. یک بار باز ما دختر خوش اخلاق در خدمت شما. امیدوار هستم که خوب باشین. باز هم خوش آمدین یکی از ولاگای دیگه ما. ببین یک شو خوب به نزاکت اینجا کتما هست که هیچ نزاکت نمیفهمه که چی باید کنه. خوب خیلی او تکلیف اعصاب داره، اعصاب خود عزیز داده کاملا، اصلا نمیفهمه که چی باید کنه. خب شکر خدا که زبان ما را نمیفهمه، درین نمیفهمه. خب هموطنان گل نازنینم، امروز قرار است که ما چی کاری میکنیم و چی میکنیم، چی میشه. اینا تا آخرین ولاگ با ما باشین و میفهمین که غزال امروز چی میکنه و چی گلا را به آب میده. دیدین دوستای عزیز که ما چقدر چی میگه، بی‌عزتی را تحمل دارم. ببینین اینا میگه چی میگه. خب خیره دیگه، می قدر زرگر میفهمه، قدرم سر شما است یا ربانی که نموت دیوانگی کنن. ببین دوستای عزیز تمام پقانا را پنداندن یا پوف کردن وی پرزن. خود دوستای عزیز ولاکی است که پشتو دری هر دوش میکس است. چی میگم سلاته جورش میکنیم. تا آخر ولاگ با ما باشین و جای نروین. خب هموطنان گل نازنین، باز هم خسته نباشین دیگه. میبینین ولاگ امروزی ما کاملا متفاوت است و با ولاگ‌های دیگه ما فرق داره. با یکی دیگه که من از تمام شما خفه هم هستم به خاطر که ببینین چینل‌های دیگرا را ماشاءالله چقدر خوب پیش میره، ویوز، لایک، کامنت، همه چیزشون فوق العاده است. مگم نمیفهم که چرا برنامه ما خوب بود مگم فعلا هیچ ویوز نمیگیره، گرچه ما قدر زحمت میکشم بازم شما ندیده میگیرین چرا. و بسیار ویو سرش کم میایه و نه کامنت نه لایک و نه نظریات. والا ما یوتیوب دیگران رو میبینم، باور به خدا بکنین که بسیار خوب پیش میره. خو انسان آدم خفه میشه که من هم زحمت میکشم دیگران هم چرا قدر چینلشون پیش میره از ما نموت داون است. چرا به خاطر چی من نمیفهم که چرا هموطنای ما چینل ما را حمایت نمیکنن یا ما را حمایت نمیکنن. و یک چند کامنت بود دوستای عزیز که من خواندم، شاید هم دیده باشین، در برنامه قبلیم گفتیم به خاطر که میگه تو پشتو زبان هستی چرا برنامه پشتو پیش میبری. خب خیر ما پشتو داری هر دویش میکس پیش بردیم همیشه و هیچ وقت تاسف نکردیم که پشتو سی داری، چون زبان مادریم که از پشتوز و پدریم دری است. ما هیچ وقت فرقش نکردیم. به ما یک چیز بوده ای که بعضی کسا ما چرا می چنل های تمام هموطنان ما بسیار خوب پیش میره و ای که چنل ما چرا قدر هزار گپای دیگه. خب خیر به هر صورت من زحمت ما میکشم. کسایی که دوستم داره خوب همیشه خوش آمد میگمشان با چینل ما خوش آمدن و کسایی که قسم تاسف میکنن دیگه بازم دلشان ما سر کسی زور نیستیم. ما قبلیم که چینل ما را حمایت کنین. خب دوستای عزیز کارای ما آیسته آیسته تمام میشه و تا آخرین ولاگ باشین که این تمام آمدگی به خاطر چیه. خب دوستای گل نازنینم قسمی که یادآوری کردم به شما امروز یک برنامه کاملا متفاوت ولاگ متفاوت و جدید و کاغذ پیچ آوردیم به شما و در این ولاگ معرفی 3 نفر جدید است. یکی کیها است و چی نسبتی به ما داره. پیش از این برنامه های ما دیده بودین بازشان تنها بوده و آیلین جان در باز برنامه هم رای ما بود و حیا جان بود. خب فعلا نه حیا است و نه هم آیلین جان است. یادشان بخیر و امروز در برنامه کاملا 3 نفر آمادگی که گرفتیم به خاطر چی گرفتیم میره همچنان به شما میگیم. بعضی کسا از ما پرسان کرده که غزال نظری آیا تو عروسی کردی، تو نامزد چیدی. خب بعضی سوالات دیگه است. امروز برنامه یا هم ولاگ که گرفتیم 3 نفر به شما معرفی میکنم. خب 2 نفرش خوب است، کلان است، نسبت به مزمک خورد هستن. خب قدش ماشاءالله از مکد زیاد بلند است و دیگه‌شان برابر این قدر است. خوی پقانا که میکفه صدای بسیار خطرناک داره. و یکی که تازه کاملی آمده ببینید که کی است، آیا دخترم است یا هم نه. ایره در آخر ولاگ به شما میگیم. تمام آمدگی را به متفلک کوچله ما که تازه به دنیا آمده گرفتیم و این طرف هم بیاین. خب بیاین. خب باید روی نماییشان هم بتین، در کامنت نظر بدین و ای که مثلا خود در جای خوار خود میشینه. اینا پیش از اینکه من معرفی کنم زد اینجا تمام پلان مرا خراب کرد. هر وقت اینا تو چی میگه شیطان است بسیار زیاد. خب سلام، خوب هستی؟ شما هم سلام، چطور هستین؟ خوب هستین؟
شکر فضل خداست. چی حال داری؟ خوب است. وقتی گپ میزنم خوب هستم. چرا سر تا شور میگی؟ خب خوش آمدی به چینل غزال نظری و خوش آمدی به سوشل میدیا. شما هم خوش باشه. خوش باشه. خب خیر، یکم که زیر تاثیر میره، زیر استرس میره، ورخطاستی. چرا ورخطاستی؟ چون دیگه اول دفعه مزه بار اول است. خب کما که ددری هم مثلا لهجه داره. ما در برنامه اختیارداری کردیم به خاطر که ما از طرف مادر جان پشتو زبان هستیم و از طرف پدر جان تاجیک. ما در دخانه میکس گپ میزنیم. امروز پدر جان ما دری صحبت میکنیم، امروز مادر جان پشتو صحبت میکنیم. همون شد که هم پشتو هم دری گد و این بسیار جالب گپ میزنه. سلام دوستا، شما خوب باشین، صحتمند باشین. خود تو بخی جان جانی طرف بیا ببینیم که چی گل باب میته این کوچوله ما. چی میگه همکار جدید خورترک ما بعد از چی میگه؟ خب بسیار زیاد شیطان از دوستای عزیز سیزی ما به دو بینو آمدیم. انشالله میفهم، مطمئن هستم که شما هم بسی بینیم. یعنی چطور دوستا خوی نمیتو بسی بینیم یا چرا؟ از خاطر که اشتکا و دیگه کس بگه که شیطان بورش با تنگ میشه. خب یعنی دوشتگاه طبعا شیطان هم امرایشان یک جای است. هم تو؟ ها. خیلی امرای تو چند تا شیطان است؟ ارمای من یک تا. ارمای یک دانه شیطان است. خب برو خدا را شکر که یک دانه شیطان داره. خب بیشی نام تا به دوستا بگو، خدا معرفی که برشان. دوستا نام مکیس نه جنت جان است. جنت جان. خب جنت جان شما هم خوش آمدید بگو و در کنارش همراهش فیصل جان هم هست، او هم خوش آمدید بگوین. خب دیگه دوستای عزیز از ما دیگه زیاد پرحرف از ما. انشالله بعد از این برنامه را شما ببینین، تعقیب کنین، ببینین که چی گلا را باب میته. خب من که بتکم. خب بگینم. خب مثلا خونه اینجا بان که همه گپ بزنیم. دوستا دیگه مایکم ازش گرفتم. اول چنل ما رو سابسکرایب کنین، شیر کنین، فالو کنین، لایک کنین. لایک کنین. خوب شد یک پیشپزک آوردیم. ما ایره میگم همیشه از پیش ما از یادم میره که چنل ما لایک کنین، کامنت کنین یا چی دیگه. این خوب شد یک پیشپزک خدا آوردیم به می خاطر که لایک کنین، فالو کنین. خب ای چی است؟ انگک بنگک کلو نه انگک بنگک کلو سنگک. کدام سوالی از ما داری جناب صاحب؟ چی سوال بگم؟ صبر یک دفعه بگم بطور. خب بگم من منتظرم. سوالی است دارم که به دوستا بگی لایک کنین. خود دوستای عزیز ما آرزوش از ارمان می لایک و فالو. خو یه روز میره میبینه که برنامه چقدر دیده این قدر روشی آرز قدر میفهمه کمی غم برنامه من را عزیز است. صبر بازی بگم که بازی چی حتما لای ما را این برنامه ما را شیر کنید. خوش شیر کنید دوستای عزیز. غم شیر لایک و فالو است. خیر بر صورت فیصل جان خودت امروز خوش هستی که آمدی به بار اول در سوشل میدیا؟ بله. امرای خواهرت هم کاری کنی؟ بله. خب اوی را باز برم ببینیم دوستا دیگه دوستا یه روز دوستا ما در اقرا اسکول هستم دیگه زیاد تکه هستم باز شدیم. یارم من تاریخ خبرم نکرده بودم. نه ما اصلا خبر ندارم که مکتب میره یعنی اسکول. چی یاد گرفتی در مورد؟ اردو را یاد گرفتیم. خب دیگه چی یاد گرفتی؟ دیگه پشتو. خب خود که صحبت میکنی پشتو آسان است برات یاد داری؟ پشتو یاد دارم. نه کدام کی آسان است خوب گپ زدن میتونی مثلا برات راحت هستی؟ ده پشتو. خب با دوستای عزیز ما پشتو صحبت هم خود کردیم دری هم خواست لکشنی و پختو هم خبری وکم زمون کتون که پختانه هم دی او بیا بالک فارسی بری مو کو کنه لک پشتو بمو کو اردو بمو نو اوس با په دو جبو زه خبرې کوم. اردو خو زه پوهیږم خبرې نشم کولی شم خپل جال دوبو نویسم چې دی مطلب پښتو کې ډیر خدیم فارسی کې لیک شانتي لهجه لري
خو بیا هم کوشش کوو چې موږ په دواړو ژبو سره خبرې وکړو. ښه نن ما غوښتله چې د یو بل ماشوم کاکۍ هغه هم تاسو ته ووایم چې هغه څوک دی که نه نوې تازه نړۍ ته سترګې باجي پرانیستل. زمونږ چې کاکۍ نوې شوې ده که نه دا کور به مو له وښایو چې دا زموږ کاکۍ کې لږ دا ګفټ راغلی. ښه که زمونږ کاکۍ لپاره زمونږ هغه بیبي لپاره دا کمره مونږ تیاره کړې ده، اتاق مونږ تیاره کړې ده. ښه پاسېږئ پاسېږئ راځئ. نو وګورئ دوستانو واقعا چې مونږ ټول پکې زحمت ویستی، یوازې بره وګورئ او تکلیف هم کړی دی، زحمت هم ویستی دی. دا چا لپاره؟ دا وړه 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 کاکۍ لپاره دا چې هغه زما څه کېږي، ایا زما لور ده؟ ما د ده قد این دوستای عزیز گرچه فیصل جان از من بسیار زیاد خورده است، مگم قدش ببینین نمیفهم که نام خدا قد ازی طول یک سال قدر بلند چقدر مقبول است. بله بسیار زیاد مقبول شده و ما منتظر عروسک و چی ما هستیم که بعدش چی میشه و داخل برنامه میگم که چی ما میشه. مثلا خوب هموطن عزیز خسته نباشید، شما هم جور شده و زحمت‌های کار خسته نشد به خاطر که موقع زیاد کار نکردم، فعالیت نکردم و دیگه هم زحمت کشید، کارای خود تا پس توان خود پیش بردیم، زیاد زحمت کشید دیگه انت کارا جریان داره روان است. ببینیم که چی میشه. چقدر خوش است و فیصل هم دیگه میبینیم که در حال پقانه پنداندن. این کار برشان بسیار خوشایند است به خاطر که کار طفل است. امی کار گرچه یگان دفعه بزرگان می کار میکنه خوب بعضیا خوشایند است. فکر کن که یک چیز بازی است. خب ما کار عظیمی چی می لحظه استفاده کردیم سرشان کار خواه پیش بردیم. خوب بود دیگه، یا با خوشی خوشی کار انجام میدن، اگر ما میکردیم دیگه چی میگه خسته میشیدیم. خب یا خوب بود ما چی میگفت اینجا جنت جان. خب ما نمو صدا را بند کردیم به خاطر که سر صدای فامیل بود، از خاطر نخواستم که صدایشان باشه و اینجا نمیفهم که جنت جان چی میگه. خدا یارش بسیار زیاد شوخ است. با قنای گلابی یا هم سرخ، اینجا گلابی بوده تصویر نمیفهم چون از جا سرخ آمده. تماشا پنداندن و اینجا ما بیکاره که سرم بزور خواستن که کار کنن و با پقانه پایکا شاندم، یک پای شاندم و هم که امو چی میگه دنبکش میگه دنبک برشاندیم که تا پقانه را در چت بند کنیم و این امی پایکایشان اویزان باشه. اگر دوباره بخوایم دورشان کنیم از پایشان کش کنیم. خب خوب بود دیگه. بالاخره ما چی میگن روزی ما یا نان ما حلال کردم یا کمک کار کردم و قیچی هم نداشتم، ما از دندان استفاده کردم، کار به خود آسان کردم و اینجا جنت جان دیگه خوب بود همکاری میکردم روی من با قانع کار میآورد برام. ببینید دوستای عزیز کار بسیار مشکل دشوار به من داده بودن. گرمی هم بود بسیار زیاد. خوب بود خوشبختانه که بخیر خلاص شد. سعی که اینجا چطور قار طرف رو سعی میکردم به خاطر که اعصابم خراب بود. بازم کوشش میکردم که قار نکنم. من چه اینجا چی گفتم با ما باش. در پشتو یک چیز میگه وای اول د قدر سره سم کا، اول د قدر سره سم کا بیا می د زنی سر ته راوړل لاسونه همداسې وای. نو زما قد خو در سره نه سمېږي. خیر سم بشي سم بشي کله به سمېږي. لږ جیم ته لاړ شه. ښه نو د قد په خاطر زه به جیم ته ځم. ماشاءالله د فیصل قد ماشاءالله ډېر اوچت دی او ډېر ښایسته قد دی. عمر دومره نه دی که نه که زه د یو کال مخکې تصویران تاسو ته وښیم تاسو بالکل یقین نه راځي. اگر یک سال پیش عکسایش ببینین هیچ باورتان نمیشه که ماشاءالله قدت با گل میمانه استبیر و مایمانه. خب جنت جان چرا جا رفتی؟ بسیار زیاد شوخ است. خب دوستای عزیز تا آخرین ولاگ با ما باشین و معرفی یکی نه بلکه 3 نفر بود. یکیش خب میبینین فیصل جان است و دیگهش جنت جان است و یکی دیگهش که مانده دیگه منتظرش باشین که کی است. و که تمام چیزا گرفتیم به خاطر که پکه روشن نمیشه و بدبختانه که برق نیست، نه ایسی هم بند است. از این خاطر ما چند دقیقه تال دادیم که برق بیایه ایسی روشن شه و بعد از اون دیگه بیبیره هم میاریم، کیکش هم میاریم و خوش آمدی هم میگیم برش به این دنیا آمد دیگه. انشالله که قدمش با ما، با فامیل ما، با تمام ما نیک شوه و انشالله که اهل سالی نیک سالی بزرگ شوه مثل
مثل کی؟ مثل تو. مثل من؟ آه. خب من امیره میخوام مثل من. جان بگو باشی چی میگه؟ دوستان ما بر شما یک خواندن بگم که از این خاطر بگم که از ما را نینگک ما را نه پیدا شده از خب من دنیا. بگی. از این خاطر ما برش کیک کت میکنیم او آهنگم برش میگیم. خب در کیک کت کردن یا کیک خود کدام آهنگ میخوانی برشان بخون؟ نینگک نجار شید ما د خپل نینگک نجار شید چې ما به ورته د ښکلې کیک راوړي وینه. دوستان عزیزی یک شعر بود، آهنگ نبود بلکه شعر بود. ایرام از دل خود گفت، بخی جدید. اما تو بود؟ ای تو بگنه. خب واقعا که شعرش مقبول بود. شما هم وا بگون چطور بود شعر جنت؟ خوبش بود یک دفعه دیگه گفت خوب شعر. یعنی دفعتا در ذهنش آمد، گرچه ما هم امرای شعر شاعری شوق علاقه دارم، زیادتر وقت در تیک تاک و در اینستاگرام شعر شاعری میکنم، فعالیت ها میکنم، نمیفهم که این طرف من آمده. گرچه ماشاءالله بسیار لایق است، در مکتب در مدرسه دختر با استعداد است. گفتم که یک شعر بگویی رفت برگاپو گفت یک شعر. خب خیره باز یک شعر بگو. بگو. خب باز من میگم. گفته جنت جان نینیگک منتظرش هستیم و کیک شام آماده است، باید کت کنیم و او را خوش آمدید بگوییم. منتظر برق هستیم. بدبختانه که با پاکستان برقایش مثلا بازی جا اما تو میره دیگه. خوب از سولر است و قدر کار میته، پکر روشن میشه، مگم پکر بدبختانه روشن کردن نمیتونیم به خاطر که پقانکای ما خراب میشه چون زیاد زحمت کشیدیم. من خوب زیاد زحمت کشیدم، یعنی فیصل جان زیاد زحمت کشیدم. چی بگم دیگه؟ زحمت نیست دیگه. کم بود. بچه ها باید زحمت کش باشه. بله. خب یعنی تو تا خیر هم تو میمونی، هم تو چپ میمونی، یعنی در برنامه آینده بخیر خوب میشی. خوب خواهد دیگه. روز اول هست. یعنی شاگردی است. شاگردی چیه؟ دیگه بعد از این یعنی شاید هیچ خبر نباشم، باید خودت برنامه رسید کنی، ایدیا پیدا کنی که بعد دوستا چی برنامه ثبت کنی. میتونی؟ میتونم. خب دوستا عزیز شما اینا شاید باشین. چی؟ خودتان هستین دیگه. دفعه چند برنامه با دوستا میتونی ثبت کنی باز؟ دیگه میبینین دیگه که چقدر خوب پیش میره. اما قضیه خواهد کرد. خب دوستای عزیز شما هم تا آخرین ولاگ با ما باشین، جای نروین. خب انتظار به پایان رسید. بالاخره دینیز جان کوچک قسم کمین به دنیا هم تازه آمده بود و اینجا آوردمش و بسیار شیرین بود. دل میخواست که تو بخورمش، خو نمیشه. و من پیش شیشتم امراش گپ میزدم، خواهی جواب نمیداد. خوب بود و ما جالب بود چون بعد از سالها اما یک طفلک کوچک خورترک دیدم و در برنامه به شما یادآوری نکردم. خب انشالله میگم که چی نسبتی به ما داره و ما گفتم که دخترم است یا نه دختر من نیست، خواهرزادیم است و خوشبختانه که سالم به دنیا آمد. و من خب میخواستم که رویشم نشان بدم، در تصویر بیارمش. باز خواهرم گفت که نه بسیار زیاد چوچه است، خورترک است، عالی نشان نده. انشالله که باز در برنامه آینده بخیر. از این خاطر مام دیگه نخواستم که روی مقبول زیبایش به شما نشان بدم و انشالله که در برنامه آینده حتما در روی تصویر میارم، شما هم منتظرش باشی. بعد از تمام آمادگی دیگه این طفلک هم آوردیم و کیکش همچنان و نمیشه که من رویش کلن تمامش نشان بدم به خاطر که بسیار چوچگک است. انشالله در برنامه آینده که کمی کلان شد دیگه رویش حتما به شما نشان میدم. و این بود دولاک امروزی که تقدیم شما. خندان آرام باشین. الله یار نگهدارتان. چطور؟ خداحافظتان. اما دیگه به خاطر که ناوقتم است، شبم است، از خاطر میخوایم اولاک به پایان برسونیم. خدا یار نگهدار.